سلام به دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون مثل همیشه خوب باشه و از تماشای این ویدیو لذت ببرید. امروز به شهر رشت اومدم که مرکز استان گیلانه. استان گیلان هم جزء استانهای شمالی ایران محسوب میشه و بسیار طبیعت زیبایی داره. شهر رشت یکی از شهرهای مهم استان گیلانه و اماکن تفریحی و تاریخی زیادی داره. توی این ویدیو به میدون شهرداری میریم و شما رو با خیابونهای اطرافش آشنا میکنم. لطفاً تا آخر ویدیو همراه من باشید و اگه هنوز عضو کانال نشدید برای حمایت از من دکمه سابسکرایب رو لمس کنید. اینجا محدوده میدون شهرداری رشته. میدون شهرداری یکی از بناهای تاریخی مهم این شهر و نماد رشت هم محسوب میشه. کاخ شهرداری رشت، موزه اداره پست، کتابخونه ملی و ساختمون هتل ایران از سازه‌های مهمی هستند که توی این میدون زیبا قرار دارن. میدون شهرداری رشت مربوط به دوره پهلوی و اوایل سلطنت رضا پهلوی احداث شده. سبک معماری این سازه ها به شیوه معماری روسیه و فردی به نام سرداروف با الهام از معماری سن پترزبورگ با کمک معماران ایرانی و مهندسان آلمانی و ارمنی این بناهای زیبا رو ساختن. این مجسمه زیبا هم مربوط به فردی به نام میرزا کوچکخان جنگلیه که به سردار جنگل هم شهرت داره. در زمانهای قدیم فردی مبارز بوده که با کمک یارانش در مقابل هجوم دشمنان داخلی و خارجی از خاک ایران و گیلان دفاع کرده و کشته شده. در کنارش هم ساختمون موزه پست قرار داره. جالبه بدونید که سازمان یونسکو شهر رشت رو به عنوان خلاق‌ترین شهر از نظر غذاها و مزه‌ها معرفی کرده. شهر رشت بزرگترین و پرجمعیت‌ترین شهر شمالی ایرانه و از تهران حدود 320 کیلومتر فاصله داره.
آب و هوای شهر رشت هم به خاطر وجود دریای خزر و یا کاسپیان معتدل و مرطوبه. توی فصل تابستون هم گرم و شرجیه و بهترین زمان برای سفر فصل بهار و اوایل فصل پاییزه. دوستان اگه به رشت سفر کردید توصیه میکنم حتما غذاهای متنوع گیلانی رو میل کنید. تنوع غذاهای محلی استان گیلان انقدر زیاده که شما میتونید هر روز غذای متفاوتی رو امتحان کنید. رستوران های معروف رشت هم مثل رستوران حسن رشتی، رستوران اردشیر، رستوران بابک و رستوران محرم هستن که غذاهای با کیفیتی رو ارائه میدن. مثل همیشه برای مسیریابی بهتر لینک آدرس رو توی قسمت توضیحات براتون میذارم. اینم بدونید که این شهر فرودگاه بین المللی داره و به صورت هوایی 1 ساعت با تهران فاصله داره. مسیر زمینی هم با اتوبوس‌های بین شهری حدود 5 ساعت هستش. دوستان عزیزم ممنون که در سفرها من رو همراهی میکنید. من تلاش میکنم تا مکانهای بیشتری بهتون معرفی کنم. اگه تجربه سفر به استان گیلان و یا شهر رشت رو دارید خوشحال میشم اگه توی قسمت کامنت ها برام بنویسید و مثل همیشه امیدوارم شاد و پر انرژی باشید.